رولت درباری یه غذای به شدت لذیذه که تموم خوشمزدگی‌های جوجه و کوبیده رو یک جا تو خودش جمع کرده. پس قطعاً هر کی طرفدار کوبیده و جوجه است، عاشق این رولت هم میشه. یه گزینه عالی هم واسه مهمونی است. در ضمن یه خوبی دیگه‌ای که توی این دستور هست اینه که میتونی به راحتی توی فریزر نگهداری کنی و هر موقع لازمه شد 3 سوته حاضرش کنی. با اکوکوک همراه باشید. 300 گرم گوشت چرخ کرده، 1 حبه پیاز رنده و آبگیری شده، 2 حبه سیر رنده شده، نمک، فلفل سیاه، از هر کدوم نصف قاشق چایخوری. مواد رو با هم حسابی مخلوط کنید. روی میز کار یه نایلون به شکل مستطیل بندازید. گوشت رو روش بذارید و با دست باز کنید. به شکل مستطیل در بیارید. لبه هاشو با دست خوب صاف کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. 350 گرم مخلوط ران و سینه مرغ رو داخل میکسر بریزید و میکس کنید. مواد رو داخل یک کاسه بریزید و بهش 1 عدد پیاز رنده و آبگیری شده، 2 حبه سیر رنده شده، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، پودر سیر، از هر کدوم نصف قاشق چایخوری، کمی زعفران دم کرده بریزید و خوب مخلوط کنید. دوباره روی سطح کار یه نایلون دیگه باز کنید و مواد رو روش بریزید. با دستتون مثل مواد گوشتی و به همون قطر و اندازه باز کنید. سطحش رو خوب صاف کنید. حالا با احتیاط کامل گوشت چرخ کرده رو روی گوشت مرغ برگردونید. با کمک نایلون مثل ویدئو رول کنید. برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. گوشه هاشو هم ببندید. چند ساعت داخل فریزر بذارید تا کمی خودش رو بگیره. نباید کامل یخ بزنه. از فریزر خارج کنید. نایلون رو باز کنید. به قطر 1.5 الی 2 سانت برش بزنید. تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم.
میتونید این رول ها رو داخل ظرف دردار داخل فریزر نگهداری کنید و هر موقع مهمون ناخوانده داشتید و یا حوصله غذا پختن نداشتید از فریزر در بیارید و به راحتی آمادش کنید. داخل تابه‌ای که روغن ریختید و داغ شده رول ها رو بچینید. اجازه بدید یه طرفش سرخ بشه و بعد برگردونید. توی همین حین یک عدد پیاز رنده شده رو داخل روغن تفت بدید. وقتی کمی طلایی شد، یه قاشق رب بریزید و تفت بدید تا رنگش باز بشه. کمی نمک، فلفل سیاه و زردچوبه بریزید. یه لیوان آب بریزید و اجازه بدید بجوشه تا کمی غلیظ بشه. حالا سسمون رو روی رول‌های سرخ شده می‌ریزیم و اجازه میدیم 15 دقیقه بپزه. کمی زعفران دم کرده، این رولت‌های خوشمزه رو کنار پلو سرو کنید. مطمئنم یه بار امتحان کنید غذای همیشگی مهمونیاتون میشه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.